عبدالکریم خرم رئیس دفتر رئیس جمهور کرزی امریکا و پاکستان را به توطئه برای تجزیه افغانستان متهم می سازد. او می گوید که دفتر قطر یک توطئه برای تجزیه افغانستان بود و در آن امریکا و پاکستان سهم داشتند. او همچنان از یک طرح امریکا برای آینده افغانستان سخن می گوید که در اختیار آنان قرار گرفته است، اما درباره آن جزئیات نمی دهد. آقای خرم برنامه های امریکا در جریان 10 سال گذشته در افغانستان را هم ناکام می داند و از اختلاف های جدید حکومت افغانستان با امریکایی ها در این باره سخن می زند که تا اکنون به دسترس رسانه ها قرار نگرفته است. کریم خرم رئیس دفتر رئیس جمهور کرزی در یک گفتگوی ویژه با تلویزیون یک می گوید پاکستان و امریکا با ایجاد دفتر در قطر برای طالبان و حمایت از آنان از طرح تجزیه افغانستان حمایت می کنند. او می گوید واگذاری چند ولایت به طالبان نیز از طرح امریکا بوده است. ما که برای شما گفتم که ما تشویش ها داریم و از خصوصا از ماه جنوری به این طرف زیادتر و شدیدتر شده. نزدیکی امریکا و پاکستان است و در مسائل خصوصا در مسائل مربوط به افغانستان. تمامی از اینا و مکتوبی که ما برای شما ذکر کردم از این ما 100% گفتن نمیتونم، اما خودتان استنباط کرده میتانید که از این کشورهای دخیل یکی حتما در عقب از این توطئه است. از سوی هم او برنامه های امریکا در جریان 10 سال گذشته را در افغانستان ناکام میداند و میگوید حکومت افغانستان با امریکا اختلاف نظرهای جدی در موارد مختلف دارد که بسیاری آنها به رسانه ها گفتن نشده است. در سال 2001 دانستن این کار را بکنند. در سال 2012 و 2013 چرا نمیدانند که این کار را بکنند؟ یک مسئله. مسئله دوم نیست که اگر امریکا از این عاجز است که بالای پاکستان این فشار را بیاره، پس اگر ما این قرارداد با اونا امضا بکنیم چی درد ما را دوانیم؟ و تمام این مسائل هست که به ما نشان میده که اول خود امریکایی توانایی را داره، توسط پاکستانی توانایی را داره که در افغانستان جنگ ختم بکنه. کریم خرم از یک طرح امریکا برای آینده افغانستان نیز سخن میگوید، اما درباره این طرح جزئیات نمیدهد. طرح وجود داره که به نزد شما آمده و شما به ایالات متحده دوباره تصمیم کردیم. اسناد رو به اونا دادیم که برای ما رسیدن. ما بعد استوار داره. منبع سند شما از کجا؟ منبع بسیار معتبر. بالاتر از معتبر. حکومت ها میتونه باشه؟ آقای خرم درباره توافقنامه نظامی میان افغانستان و امریکا میگوید امضای این توافقنامه زمانگیر است و امریکا خواهان داشتن پایگاه‌های نظامی در کشور است، اما تقاضا دارد که باید این خواست از جانب حکومت افغانستان مطرح شود. اونا پایگاه نظامی میخواین، اما تا بال هم اصرار و ای دارن که ایراد شما بگین که بیاین این پایگاه را بگیرین. و چیزهای دیگه که از البته نه سند از این نهایی شده و نه گفتگو بالای از این. از سوی هم او میگوید امریکا افزون برداشتن پایگاه ها بسیاری خواستای دیگر هم دارد. نپرداختن مالیات و مسئولیت سربازانش جز این خواست هاست. با گفته آقای خرم امریکا تا هنوز هیچ ضمانتی برای دفاع از افغانستان را به حکومت افغانستان نداده است و نیز تا زمانی که ثبات در کشور تامین نشود و امریکا جلوی مداخله پاکستان را نگیرد امضای این توافقنامه هیچ معنایی به مردم افغانستان ندارد. اگر قرارداد امنیتی هم با امریکا می داشته باشیم، ما باید اطمینان داشته باشیم که از جانب پاکستان بالای ما تجاوز صورت میگیرد، حمله میشه و ایجا با کسی که ما قرارداد استراتژیک امضا کردیم، قرارداد امنیتی امضا کردیم، اینها از ما دفاع میکنند. قسمی که میگن که متحد نزدیکترین و بالاترین متحد غیر از ناتو، این حیثیت باید ما داشته باشیم که به صورت اوتوماتیک از ما دفاع صورت میگیرد. البته این زمانت به ما ندادن.
رئیس دفتر رئیس جمهور کرزای درباره انتخابات میگوید حکومت افغانستان کاملا به برگزاری انتخابات متحد است و هیچ دلیلی به برگزار نکردن انتخابات وجود ندارد. اما او در عین حال از مداخله های کشورهای خارجی در امور انتخابات هشدار میدهد. او میگوید حکومت افغانستان نسبت به گذشته بیشتر نگران مداخله کشورهای خارجی در امور انتخابات است. این ما با یقین برای شما میگم که 100% تعهد به برگزاری انتخابات موجود است و باید این کار شود. اگر ما میخوایم قانون اساسی خود را احترام کنیم و اگر ما میخوایم نظام خود را محترم بشمریم، این انتخابات باید شود. آقای خرم برگزاری لوی جرگه را تایید میکند، اما میگوید برگزاری این جرگه به توافق افغانستان و امریکا برای امضای توافقنامه نظامی پیوند دارد. با گفته آقای خرم این جرگه مشورتی است و هیچ تصمیمی جز شرایط توافقنامه نظامی در آن مورد بحث قرار نخواهد گرفت. لوی جرگه مشورتی خواهد بود، برای از او پیشکش خواهد شد و نظر مردم افغانستان در او خواسته خواهد شد. این لوی جرگه یک اجتماع کلان مردم افغانستان خواهد بود که در او طبعا پارلمان جزش می باشد. کسانی که در صحنه سیاسی افغانستان فعال هستند با این گفته ها به نظر می رسد روابط میان افغانستان و امریکا بسیار پرتنش است. هنوز امریکا و پاکستان درباره این گفته های رئیس دفتر رئیس جمهور کرزی چیزی نگفتند.